طرز فکرتونم درست مثل سر و وضعتونه. کهنه، قدیمی. سمیر، اینطور آماده شدی کجا میخوای بری؟ مامان مگه خودتون نگفتین میخوایم بریم خونه عمو اقبال وسایل حنا رو ببریم؟ خب من میخواستم برم. تو کجا میخوای بیایی؟ ماما تنهایی چطوری میخوایم بریم؟ عجب، اون سر دنیا که نمیرم، همین جاست. خودم تنها میرم. تو هم میخوای بیای؟ اومدم همینو بگم. آماده شو. وای مامان. حاضر شو، من میرم. راستی مامان یه لحظه. چی شده؟ یه مسئله خیلی مهمه. چی شده؟